به نام خدا، اسقرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. خوشحالم که شما رو در کنار خودم دارم. سپاسگزارم. حالا با یک تعداد کمتون من در ارتباط هستم به سبب این دوره هایی که گذاشته شده. خیلی خوشحالم که شما رو در کنار خودم دارم و اونهایم که حالا بنده بی سعادتم و نمیتونم در ارتباط باشم، انشالله در روزهای آینده، در ماههای آینده در خدمتون هستیم. خب بریم روی چارت طلا و سعی کردیم هر روز در کانال تلگرام خودم که این تلگرامی هم که اینجا پایین لینکش الان میاد خدمتتون، برای ارتباط گرفتن با ادمین، سوال کردن و عرضم در خدمتتون هستم و برای حالا ثبت نام در دوره ها اگه هر کس دوست داشت، تمایل داشت، هیچ اصراری به این مسئله من ندارم. خب ما سعی کردیم صادقانه نکاتی که خدمتتون عرض میکنیم و در اختیارتون باشیم، همیشه بگیم و انشالله همیشه فیلم های ما برای شما پر محتوا باشه. بریم روی چارت طلا و این ریواردی که امروز ما در کانال تلگرام خودمون گذاشتیم برای شما هم بذاریم. این استراتژی دارم خدمتتون عرض میکنم. ما روزانه از ساعت 1:30 بامداد در تایم فریم 15، 5 و 1 میایم چیکار میکنیم؟ اینها رو بررسی میکنیم. یک سوالی که خیلی از دوستان در چارت از من کرده بودن تو کامنت ها، میگن که آقا گذشته بازار مثل روزانه 1 ساعت و 4 ساعت رو شما چجوری در چارتت پیاده میکنی؟ امروز یک نکته مهم بهتون میگم که این نکته رو خودتون در چارت قشنگ میبینید و لمسش میکنید. فوق العاده است که باز هم در کامنت ها میگید خدا پدر و مادرتو بیامرزه اسقرزاده، عجب دید ما رو نسبت به این مارکت داری تغییر میدی. انشالله که همینطور باشه. بریم رو چارت طلا و ببینیم چه اتفاقی افتاد. نکته بسیار زیبایی رو امروز میخوام خدمتتون بگم، حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید. اینجا نگاه کنید، ما طبق روال خودمون قرار نیست استراتژی رو دستکاری کنیم، اما قراره چیزایی چاشنیش کنیم، خوشمزهش کنیم، ادویه بهش اضافه کنیم. اینجا نگاه کنید، من با خود استراتژی کندل به کندل، دونه به دونه، یکی از دلایلی که من خیلی تایم فرم‌های بالا رو دخیل نمی‌کنم، ما علاوه روانشناسی شما تو دام بلند مدت میافتید. اگه بلند مدتش به عنوان مثال تو سقفش باشه اما تو تایم 5 دقیقه به شما تریگر ورود بده، جرأت نمی‌کنید ورود کنید. چرا؟ چون ذهن شما درگیر تایم فریم بالا شده. این یک نکته روانشناسی من به تک تک دانشجوام میگم فعلا خودتون درگیر تایم بالا نکنید، چون ذهن شما درگیر میشه. وقتی روزانه شما مثلا بخواد سل نشون بده، بعد امروز شما یک ریسک ریوارد خیلی خوبی بای داشته باشی از اینجا تا اینجا، دیگه جرئت نمی‌کنی بگیری، دیگه نمیگیریش. همین خودش یک سود خیلی جذابی برای شما داره. حالا چطور ما میتونستیم این سود و این رشد و این ریزش رو در مارکت امروز طلا با این استراتژی ناب میگرفتیم؟ بیاین رو چارت تا من توضیح بدم خدمتتون. طبق روال همیشه امروز هم چهارشنبه 28 شهریور 1403 بازارم لایو داره کار خوش انجام میده. علت ریزش اینجا هم در انتهای ویدیو الان خدمتتون عرض میکنم. اینجا نگاه کنید، حتما کامنت ها رو بتر کنید. یک خسته نباشید به من بگید این الگوریتم یوتیوب داره یوتیوب ما رو میاره پایین، چون کامنت ها کم شده، انگیزه ما هم داره میاد پایین. انشالله که باز دوباره کانالم رشد خوبی بگیره. تنها حمایتی از شما میخوام همینه، هیچ چی دیگه نمیخوام. اینجا نکنید دوستان چه اتفاقی میفته برای ما. اینجا دقیقاً از همینجا بازار من شروع میشه، میاد بالا، میاد پایین، میره بالا، میاد پایین. خب مثل استراتژی کندل به کندل که همیشه با هم دیگه کار میکردیم، این که این ساید باره، کندل بعدی هایش بالاتر، اینم بالاتر، تا اینجا که میاد و به یک کندل اوتساید بار برمیخوریم که اگه یک شیفت بدین برین تو این فریم پایین تر، دقیقاً میاد پایین و از اینجا به بالا کشیده میشه. حالا به خاطر اینکه دوستان نگن چی شد، دقیقاً همین قسمت رو من میام اینجا یک شیفت میدم توی تایم فریم 1 دقیقه، ببین دقیقاً میاد پایین میره بالا. یعنی خودتون یواش یواش دیگه چشمی متوجه میشید اینجا داستانش به چه شکله و بعد چه اتفاقی میفته. و بعد اینجا تا اینجا پس هر چی قله بالاتر از قله قبلی، قله بالاتر از قله قبلی، اینا همه چرخش چیه؟ قیمتی من هستن که ما بهش میگیم ایندیوسمنت. اسمش گذاشتیم ایندیوسمنت. اصلا هم
چیز خاصی نیست. نقدینگی، یک نوع نقدینگی ایندیوسمنت، یک نوع نقدینگیه. اینجا ببینید ایندیوسمنت، ببینید. حالا که دوستان گفته آیا اصغر شما طوری آموزش میدی که اصلا تو کامنت ها واسه ما سوالی نمیمونه، ولی شما کامنت بذارین بنویسین مثلا خسته نباشه. این تعداد کامنت فیلم ها که بره بالا، الگوریتم یوتیوب فیلم های ما رو بیشتر وایرال میکنه، بیشتر دیده میشه. از این منظر دارم میگم خدمتتون. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان و چقدر من خوشحالم که شما رو در کنار خودم دارم. اینجا نگاه کنید، میاد پایین پرقدرت. ایندیوسمنت من چی میشه؟ ایندیوسمنت من تاچ میشه. حالا بماند که خود همین ایندیوسمنت که داره تاچ میشه، خود تاچ شدن ایندیوسمنت با خود کلوز کندل، با بدنه کندل، خودش کلی نکته توش داره. اینجا که وقتی که میاد تاچ میشه، یک های به من اینجا میده. سر صوبی هم که من لومو فعلا اینجا گرفتم. نگاه استراتژی رو نمیخوام دستکاریش کنم، هر دفعه برای شما یک سوال ایجاد کنم، اصلا ابدا. گفتم 1:30 صبح، الانم میگم 1:30 صبح، 15 5 1 دقیقه میریم تا اینجا، میاد پایین و دوباره مارکت خودشو میکشه میبره بالا. اینجا نگاه کنید، از همینجا دوباره اومده پایین، کاری بهش ندارم. قله بالاتر از قله قبلی زده میشه. اینم سقف و کف من هست در تایم فریم 5 دقیقه. اینجا رید میشه. وقتی رید میشه من باید قله‌مو از اینجا منتقل کنم به اینجا. یعنی من باید حتما یک ریدی در اینجا برای من ایجاد شده. پس این رید شدن ها یعنی داره به من آلارم فشار فروش رو میده و تقاضا و قدرت خرید داره کم میشه. حالا از اینجا داره میریزه و دوباره از اینجا رفت بالا. این نکته‌ای که از اینجا رفت بالا رو در انتهای ویدیو یک نکته طلایی ناب و خیلی واضح بهت میگم که یاد بگیری و این در تریدهای شما خیلی کمک میکنه. اگر هم میخوای بری تو تایم فرم‌های بالا نقاط حمایت و مقاومت رو پیدا کنی، این فیلم رو از دست نده. اینجا میاد پایین، دوباره ببین نه کفی زده شده نه چیزی، دوباره خودشو اینجا میرسونه و تو نقطه پی آی من قبل از که واردنای پی آی 15 من بشه، خب ببینید اینجا دقیقاً در خود 15 دقیقه من اینجا ایندیوسمنت داشتم، در تایم فریم 5 دقیقه اینجا داشتم، اما در تایم فریم 15 دقیقه ایندیوسمنت من اینجاست. و این خطا رو پاک کنم شما قشنگ واضح عزیزان ببینن. اینجا نگاه کن، اینجا ایندیوسمنت من در 15 دقیقه است که میاد تاچ میشه و این دفعه ایندیوسمنت من با شادو داره تاچ میشه. همیشه خدمتتون عرض کردم نگاهتون رو به مارکت یک نگاه خیلی حرفه‌ای داشته باشید. شکست ها رو بیاین بررسی کنید. یک با شکست با بدنه کندل یک مفهوم داره، یک با شکست با سایه کندله که همون بهش میگن شادو در اصطلاح. خب این هم یک مفهوم داره، یعنی قوی نیست. شکست با بدنه یعنی قوی، شکست با سایه یعنی ضعف و بعد دوباره برمیگرده دقیقاً تو همون نقطه پی آی من. ما همیشه سعی میکنیم نقاط پی آی رو در تایم فریم های بالا بندازیم. اینا بارها خدمتتون عرض کردم. تریگر ورود در 1 دقیقه به خاطر که ریسک ریواردمون افزایش پیدا کنه. این همون چرخش تایم فرمه و معجزه سود ما در این چرخش هاست. من به همه دانشجوام گفتم باید 15 5 1 رو یاد بگیرن، اینو باید بچرخونن. ایندیوسمنت وقتی تاچ میشه توی 5 دقیقه یعنی به احتمال زیاد یک چنج داره میده در 1 دقیقه. خیلی مهمه. ما وقتی ستاپ های معاملاتی خودمون بچه‌ها یاد میدیم و الگوهای برگشتی رو میایم بهشون آموزش میدیم، خودشون متوجه میشن خیلی وقتا اینجا چنج میده اما یک رید در تایم فریم بالا به من میده. پس این چرخش های تایم فریم، اونم نه هر تایم فریمی، تایم فریم باید اصولی باشه. اینجا نگاه کنیم میاد توی این تایم فریم توی 5 دقیقه که حالا من توی 1 دقیقه‌ش هم برم خدمتتون بگم. اینجا نگاه کنید توی 5 دقیقه توی 1 دقیقه دقیقاً اینجا یک کفی واسه من خیلی قشنگ میاد چی میشه؟ میشکنه، چنج میده. مارکت بعضی وقتا کف شما رو میشکنه. این همون اینگلفیه که در 5 دقیقه صورت گرفته. این همون 5 تا کندل 1 دقیقه میشه یک کندل 5 دقیقه. یعنی الان شما اینو به عنوان یک کندل اینگلف 5 دقیقه ببینید. خود همین اینگلف میاد یک دونه چنج در راستای 1 دقیقه واسه من میزنه.
حالا بهترین ستاپ چیه؟ اینه که برگرده بیاد اینجا بریزه، اما مارکته همیشه این الگو رو پیاده نمیکنه، از همونجا شروع میکنه وقتا به ریختن. شما وقتی اینجا داری کلی رید میبینی، از قبلش داری ریدا رو میبینی، رید شده یعنی فشار فروش زیاد شده، قدرت خرید کم شده. اینجا هم همینطور، و وقتی با بدنه شکسته نمیشه این میخواد بریزه. وقتی هم که این گلف میزنه خیلی عالیه. خب ما میتونیم اینجا این ناحیه هم به عنوان ناحیه ورودمون بگیریم، اما یک حجم اینجا اضافه میکنیم، اگر اومد اینجا یک حجم دیگه بهش اضافه میکنیم. چقدر خوب. ولی بعض وقتا به خاطر که مارکت رو از دست ندیم میایم وارد میشیم، استاپمون یکم بالاتر میذاریم. هیچ ایرادی نداره دوستان. نقطه پی آی شما هم پی آی 15 دقیقه شماست، ببینید، هم نقطه پی آی 5 دقیقه شماست. فوق العاده است. من وقتی که از اینجا برم توی تایم فریم 1 دقیقه‌ام، خب به شدت اینجا نگاه کنید توی 1 دقیقه من چه اتفاقی افتاده. این توی 1 دقیقه منه. حالا من اینو باید ورش دارم تو ناحیه 5 دقیقه خودم گذاشته باشم. اینجا نگاه کنید توی 1 دقیقه که وقتی میخواد بریزه، همینه که اینجا میاد چنج میده، وارد معامله شد. چنج پرقدرت با بدنه خیلی فرق میکنه. این نگاه کنید، این دقیقاً از همینجا وقتی که میاد کفو میشکنه باید بریزه. اینو نباید از دستش بدی. رید در 1 دقیقه اینجا داره کف من چنج میده. حالا بعضی وقتا خیلی مرتب میاد میریزه، بعضی وقتا نمیریزه. این خودش میشه یک اینگولف، یعنی خود اینگولف توی 5 دقیقه میگه منو بخر. و دقیقاً اولین تیپیمون رو اینجا میذاریم. تیپی بعدیمون هم که میاد توی خود پی آی 1 دقیقه خودمون قرار میگیره، 5 دقیقه خودمون، همین پی آی که اینجا هستش. این اولین سلیه که ما امروز میتونیم دشت بکنیم با شما ها توی طلا، که حالا بعد خودم گذاشتم و یکی از دانشجو دیگه هم گرفتش که حالا ایشون بایشو گرفت. حالا من ادامهشو نمیدم، فقط یک توضیح میخوام بدم خدمتتون که ببینید ما هر روز در کانال تلگراممون داو جونز میذاریم و یکی از دانشجوهای من تو داو جونز میگه آیا اصغر من با این استراتژی تو 13 روز یک دونه ستاپ خوردم، یک دونه استاپ لاس خوردم. خودتون هر روز برین چک بکنید. من اصلا تایم فریم خیلی بالا رو شما ذهنتون درگیر علاوه روانشناسی درگیر معاملات نمی‌کنم. حالا یه توضیح مفصل داره که بعد بیدم خدمتتون. اینجا نگاه کنید، فقط یک نکته گفتم خدمتتون میخوام بگم که الان میخوام بگم. این کندل ها مربوط به دیروز من میشه. من اگه بخوام یک نگاهیم به دیروز، یک نگاه اجمالی به دیروز داشته باشم برای خودم، اینجا میام نگاه میکنم این سقف من با یک کندل چیکار شده؟ شکسته شده. با یک بدنه کندل چی شده دوستان؟ شکسته شده. حالا ما میگیم بی او اس داده، تو خود امروز بی او اس نداده بود، اما اگه من اینو دیروز می اومدم از دیروز تحلیل میکردم، اینجا من یک کفی دارم، اینجا خود من یک کفی دارم، یک پی آی دارم. و چون من نمیخوام استراتژی برای شما دستکاری کنم و هر دفعه به یک شکل چیزی به شما نشون بدم، اینجا من یک دونه بی او اس داشتم نسبت به دیروز. اگر دیروز میخواستم بیارم چارتم رو دخیل کنم، اینها رو من اگه قرار باشه چارت دیروز رو بخوام بیارم تو چارت امروزم، این نقاطش رو میارم. به عنوان مثال همینجا رو شما نگاه کنید، این خوش یک بی او اسه نسبت به دیروز، یک دونه بریکر بلاک خیلی خوب و بای تا اینجا که دانشجوی من آقای تجدد گرفت گذاشت تا اینجا. حالا یکی نگاه کنید اینجا رو نگاه کنید، شکست در اینجا، دوباره خود همین، من این رو وردارم اینجا، دوباره نگاه کنید شکست اینجا، یعنی باز خود همین کندل در آینده میشه یک نایه مهم، در نایه که اگر سل داشته باشه. ببینید خود اینجا که گفتم علت ریزش این نایه رو من دارم به شما توضیح میدم چیه. حالا یک مقدار میرم تو تایم فریم بالاتر، اینو بیشتر توضیح بدم. اینجا نگاه کنید بچه‌ها چه اتفاقی میفته. اینجا دیشب دقیقا من سر کلاس حضوری بودم در مشهد، این اتفاق افتاد، اینجا شکسته شد. این گذشته 1 ساعته من از گذشته اینها رو میام ور میدارم، نه هر چیز رو نمیام دخالت نمیدم. خود همین نایه خیلی خیلی مهمی و امکان داره مارکت من نسبت به این نواحی واکنش نشون بده. فوق‌العاده مهمه.
وقتی میاد سریع برمیگرده تو نایه، یک ریت در تایم فریم 4 ساعته امکان داشته به شما داده باشه. اینجا نگاه کنید، اینجا من یک شکست دارم اینجا و بعدش دقیقا همین ناحیه رو شما فقط نگاه کنید چقدر اینجا ریاکشن بهش بازار نشون میده. ببینید اگر هم میخوای گذشته رو بیاری تو دل حال، اینطوری بیار تو دل حال، نرو چارت رو شلوغ بکن که هیچ کاری هم نمیتونی بکنی. من به هیچ سبکی بی احترامی نخواهم کرد، همه سبکا ارزشمند، منم هیچ عددی نیستم تو این بازار، هیچ ادعایم ندارم، اما همیشه سعی کردم چارت واسه خودم و دانشجوام خیلی چارت راحتی بکنم، چون چارت و مارکت به خودی خودش پیچیده هست. حالا من اگه بیام هی برای خودم یک شرط شروطی بذارم، ما چند تا شرط شروط تو تریگر ورود داریم، تمام، داد نداد نمیگیرم. این مارکت رو اصلا برای خودتون سختش نکنید. امروز هم خبرهای بسیار بسیار مهمی است، احتمال داره این ویدیو برای پنجشنبه آپلود بشه. کامنت ها رو بترک کنید، از پیج من، از کانال من حمایت کنید. یک دونه نکته هم فقط هست میخوام خدمتتون بگم، من به احتمال زیاد میخوام اسم کانال رو عوض کنم و خوشحال میشم دوستان در نظرسنجی اسم کانال هم مشارکت کنم تو کامنت ها. یک اسم کانال با برند خودم بگید که چون خیلی LTE رو شاید نمیشناسن، از همه شما از من هم فکری، چون آدمای خوش سلیقه‌ای هستید و خوشحال میشم که نظر شما رو نسبت به این موضوع بدونم. در کامنت ها اسم برند کانالمو با همدیگه بیایم تغییر بدیم. ممنونتون میشم، سپاسگزارم. انشالله همیشه سلامت باشید. بدرود.